وقتی اندوهگین هستیم به نظر می رسد این غم همیشگی باشد. به نظر می رسد پایان شب به صبح وصل نمی شود. به نظر می رسد کسی شبیه ما این غم را تجربه نمی کند. اما یکی از واقعیت‌های زندگی این است که هیچ چیز باقی نمی ماند. هیچ چیز ابدی نیست. نه لبخندهای از ته دل و نه غمهای نفسگیر. تمام می شود. هر احساس پایانی دارد.